Hej och välkomna allihopa på ett annat program från World Channel. Idag vi skaffade en liten program angående om coronavirus eller covid-19 som står bakom mig. Det är dags att jag börjar prata lite om detta problemet. Det finns många människor i många länder som vet inte hur man kan skydda sig från detta problemet med en vanligt sätt. Om ni har tid och möjlighet, sitta kvar till sista av våra program trots att jag pratar på persiska. Tack! میان این شلوغی ها دلم یک بوسه می خواهد. تعارض کن بغش کردن نفس مصنوعیش با من. درود بیکران خدمت تمامی شما حضار محترمی که همین لحظه در پای این برنامه هستین و برنامه های ما را از کانال کیهان خراسان برای تماشا انتخاب کردین و درود ویژه خدمت تمام همزبانان عزیز ما که در سراسر دنیا تشریف دارن و بیننده برنامه ما می باشد. همونطور که در بک‌گراند میبینید امروز برنامه ما در مورد ویروس کرونا و یا کووید 19 میباشد. بینندگان عزیز، البته اطلاعات خیلی کم خدمت شما دارم، خیلی زیاد اطلاعات جامع و مفصل ندارم به خاطر اینکه در برنامه ما نمی گنجد، ولی قطعا شنیدن و یا دیدن این برنامه برای شما خالی از لطف نخواهد بود. بینندگان گرامی، ویروس کرونا یکی از خطرناکترین ویروس ناشناخته برای بشریت تبدیل شده است و ما تلاش کردیم و تمام دانشمندان تلاش کردند که به نحو این مشکل و این معضل را مهار کند، اما متاسفانه تا اینجای کار در انکارشان موفق نبودند. توصیه های پزشکی و این توصیه ها را من سپاس و تشکر ویژه از یک شخص مقتدر و فعال و با افتخار جناب آقای دکتر صاحب یونس، رئیس فرم پناهندگان یونان که از طرف دولت یونان در پارلمان اتحادیه اروپا کاندید بود که یکی از افتخارات بزرگ برای همه افغان ها بود، ایشان برای ما فرستادند و ما از این خدمت ایشان استفاده کرده و چند مطالبی از صفحه سازمان بهداشت جهانی با شما عزیزان شریک می سازیم و همچنان عزیزان دیگر هم بودن که برای ما پیام دادن و با ما صحبت کردن که ما یک برنامه کوچک را در مورد این ویروس برای شما عزیزان بگذاریم و گفتن که چرا شما بیخیال و بی‌توجه این موارد هستید. من عرض کردم که خب بینندگان عزیز، هر کس به تخصص خودش فعالیت میکنه. در قانون جمهوری اسلامی افغانستان مواد کرونا و موادی از قبیل دولت وحدت ملی وجود ندارد. آره بینندگان عزیز، بینندگان عزیز، الان بریم، ببخشید که یک شوخی کردم. اگر تب دارید، سرفه میکنید و یا به سختی نفس میکشید، اینجا وقتش هست که شما دایرکت و یا مستقیم به پزشک و یا مرکز درمانی مراجعه بکنید و اینها علائم نخستین این بیماری می باشد. در زمان مسافرت و یا سفری که دارید در شهرها و جاهای مختلف، مکان و شهرها را مفصل به پزشکتان صحبت نمایید و آن را اطلاع دهید که در کجا رفتین و برای چه کاری رفتین. ای شیطونا از تماس نزدیک با حیوانات بیمار جدا خودداری نمایید، چیزی که وای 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 چقدر سگ در این کشورها هست. من که اصلا ما خودم ذاتاً اصلا از سگ بدم نمیاد، از سگ مورد نظرم، البته سگ گردی کلان، از این سگای موش کوچولو موشلو نه بدم میاد، ببخشید. از تماس با حیوانات بیمار جدا خودداری نمایید. غذاهایی که خوب پخته نشده است آنها را نخورید و یا بگذارید که خوب بپزد و بعدا آن را نوش جان نمایید. در خوردن منم حاضرم، هر غذایی که پخته کردین بلا در پس ویروس مرا صدا کنید، من خدمت شما میرسم. آره بینندگان عزیز، دست با آب
دسته هایتان را با آب صابون هر 3 ساعت یک بار بشورید. اگر آب صابون و یا مواد شوینده در اختیار شما نیست، شما می توانید با آب گرم هم این دسته هایتان را بشورید تا اینکه از گسترش این ویروس خطرناک جلوگیری نمایید. از گسترش بیشتر این ویروس خطرناک در بدنتون جلوگیری نمایید. گفتن که شستشوی مرتب بینی با آب نمک و همچنین غرغره کردن گلو با آب نمک اصلا فایده نداره و اصلا مفید نمی باشد و هیچ تحقیقاتی این را تایید نکرده که غرغره کردن آب نمک و یا شستشو کردن دماغ با موادهایی که دهان رو میشوری یا چیزی میشوری اینها کمک میکنه برای از بین بردن ویروس. چنین چیزی بینندگان عزیز توصیه نشده است و اینها صحت ندارد. و گفتن که غرغره کردن آب نمک برای چند دقیقه تعداد از باکتری ها و ویروس هایی که ناشی از سرماخوردگی برای ما ایجاد شده است آنها را برای چند دقیقه سرکوب می کند. متوجه شدید؟ سمجھ گیا ہے بھائی جان؟ متوجه شدن بینندگان عزیز؟ گفتن که آب نمک را غرغره کردن برای چند دقیقه ویروس ها و میکروب هایی که از سرماخوردگی برای در بدن انسان به وجود می آید آنها را سرکوب میکنه. یعنی ممکنه که تو یک تب و یک لرز و شاید یک حالت تهوع شدید داشته باشه، آب نمک غرغره میکنی، شاید یک چند دقیقه آرام باشید، اما کمک برای از بین بردن و یا کمک برای حل مشکل این موضوع نمیکنه. توجه داشته باشید. چرب کردن با روغن کنجد، گفتن که بعضیا گفتن که چرب کردن با روغن کنجد دست و پا و یا جاهای بدن را شاید جلوگیری بکنه از جذب باکتری های خطرناک کرونا. نه، این هم صحت نداره و این از چرب کردن هم جدا خودداری نمایید. فقط بگذارید که سیاها و این دختر خاله ها و بچه های خاله های ما که در محفل هایشان میریم، از این سیاها، حالا اسم کشورشان نمیگیرم چون پرنده های ما هستن، آنها بگذارید خودشان را چرب بکند، آنها بگذارید که هر کار انجام بده. ببخشید. و از خوردن گوشت حیوانات بیمار، وای بینندگان عزیز چه یک مطالب ارزنده هستند، به ویژه برای افغانستان، ایران و جاهایی که عزیزان و شهروندان آن کشورها آنچنان دسترسی خوب به مواد غذایی و یا مواد بهداشتی ندارند. برای آنها بیشتر توصیه میکنیم که از خوردن گوشت حیوانات بیمار جدا خودداری نمایید، به ویژه افغانستان که خیلی مهم هست، چون ممکنه گاو، گوسفند، بز، شتر چیزی بیمار شده باشه و بر اثر اون بیماری شما مطمئن باشید که شان از بین میره و اون را بکشید و بخورید و این کار بسیار ضرر داره و این کار بسیار خطرناک میتونه باشه و امیدوارم که هیچ وقت حیوانات شما بر اثر بیماری از بین نرود. اینکه خود هزاران انسان در روز در افغانستان از بین میرود بلا پسشون، این یک سابقه طولانی خواهد داشت و این کار حالا پایان پذیر نیست. بله بینندگان عزیز، از بیرون انداختن آب دهان در اماکن عمومی جدا خودداری نمایید تا ای که این باکتری و ویروسی که در بدن شما هست باعث بیماری دیگران نشود و این رو جدا خودداری کنید. ولی معمولا در شهرهای اروپا اصولا مردم پیشرفته هستن، مردم علم و دانششون بالا هستن، این مسئله رو تا حدودی رعایت میکنند، اما هستن یک مقدار افراد و اشخاصی به آداب و رسوم که این کارا رو میکنند. از دست زدن به چشم و بینی و دهان در زمانی که با یک حیوانات اهلی و یا وحشی دست زدین جدا خودداری کنید. از دست زدن بینندگان عزیز بار دیگر عرض میکنم، از دست زدن به چشم، بینی و دهان، چیزی که همیشه توصیه میشه برای ما، توصیه شده است که این کارا نکنید در زمانی که یک حیوانات اهلی و وحشی که ما دست نمیزنیم، ولی خب حیوانات اهلی مثل سگ، مثل گربه و مثل من خودم خیلی دوست دارم در مزرعه های شهرهای سویدن میرم، همیشه با اسب دست میزنم، اونا رو تچ میکنم، اونا رو بوس میکنم، اونا رو بغل میکنم گردنشون، بعضیاشون خیلی
سر میزنن دماغ ما هم داغون میکنم، ولی به هر حال من باز هم این کار رو میکنم. ولی بینندگان عزیز، این از زمانی که شما اگر با اسب یا چیزی که دست بزنید، بعد از اون دستتان را به صورتتان به دهنتان نزنید و حتما دستتان را با آب صابون و یا با آب گرم بشورید و بعدا صورتتان را تچ نمایید، چون از زیباییتان من دوست ندارم کاسته شود. بینندگان عزیز، خب عرضم به خدمتتون و چیزی که قابل عرض بود این هست بینندگان عزیز، که شعری که در اول خدمت شما تقدیم کردم در این برنامه صدق نمی کند. یک شعر عاشقانه بود که کسی که من را بدبخت ساخته و این از دردهای من بود که برای در این برنامه گفتم. خب و برنامه ما در استیشن لایو ما ثبت شد و ثبت می شود و ما نمی توانیم که این را ادیت بکنیم و یا کات بکنیم و کم و زیادش بکنیم. فقط ما دکمه لایو استریمینگ من را آف کردیم که شما به صورت لایو نبینید، ولی به صورت نرمال حتما ببینید این برنامه را. بینندگان عزیز، متشکرم اگر اشتباهات شده باشه و اگر مشکلی داشتم و اگر پرابلمی که همیشه داریم، خیلی زیادم داریم، ولی باز هم شما با بزرگوار خودتان ببخشید. هر مطالب و پیامی که داشته باشید ما صادقانه پذیرای آن هستیم، چه در کامنت چه در پیام شخصی. نظراتتان را با ما شریک بسازید، متوجه خودتان، اطفالتان، خانوادهتان، دوستانتان و اقاربتان باشید. بدرود تا درودی دیگر. امیدوارم که این بیماری به زودی به آخرین روزهای عمرشان برسد. تشکر که بیننده ما بودید.